این پسرایی تا دیروز بازیگر بود یا امروز گونمو کارگردانمه. خیلی وقت تئاتر نیست از زکی. اون که گیتار زده داره چی؟ نباید هر کسی خوش سر زیر توده وارد تئاتر بون که آقا. روز به روز تئاتر بیارزشتر هوا داره. هیچ هنری انحصاری نه که تو بگی هیچ کس وارد همه هنر نبون چون همه زودتر شروع بودیم. مسئله زودتر شروع بودن نه که. مسئله اینه که کسی که برای یک تا هنر سالا زحمت کشانه قدر او هنر بیشتر دونه. اینطورم که تو گونی نه آنچنانم قدر هنر ندانن بعدشون. وقتی شما نوبت برسه که آواز بخونین همه با هم آرام آرامه بشین جلو. عاشقی دل خسته که هر روز و هر شب تی خیال همه زندگی کردم خانم وشم شیطون کوی جور از درد تی عشق فریاد بزنم بی تو من نفس بکشم بی تو گریانم بی تو حیرانم بی تو من زندگی بکنم بی تو هیچم بی تو داغارم. آقا معذرت خانم بله بفرمایید. این آهنگ آکوردن اشتباهی بمیشته بابایه. نه آقا درسته اینه ما خودم بمیشتم. آقا مو سال موسیقی کار کردم الکی حرف نزنم که. از مو الکی حرف زدارم. منظور اینه که هر کسی تخصصی دانه. یعنی چه آقا؟ مو کارگردونی کارم می تجربه و تخصص زیر سوال برده دارین؟ هرگز به مو همچین توهینی سر صحنه نبابو. ها؟ چگونه؟ چرا غر بوده؟ دشورشه در برده. عجب آدم خودشیفته ایست بابا. همه کاران خودش قبول کنه. هم نویسندگی، هم کارگردانی، هم بازیگری، هم خوانندگی. به تماشاچی هم بباش. رفتار زشتی بودین آقا. بله حرمت کارگردان رو باید بدارینده. یعنی چه؟ بله شما درست کنین. ما از شما عذرخواهی کنم. از مو لازم نه عذرخواهی بکنین. از استاد باید عذرخواهی بکنین. بله چشم. او عجب اشتباهی بودم. این دختره چرا ناراحته و مجبورم بشم از این استاد عذرخواهی بکنم. یک تا پسره بده اون خوش ناخن مانیکور بوده بود که چی مثلا مو هنرمندمه. تو اصلا فرق لاک و مانیکور دانی؟ چطور ندانم که چیزه؟ هر اون چیزی که برای ناخن آقا با این شرایط من نمی کار بکنم. چی بابا؟ آقا این تازه وارده اصلا اصول اولیه بازیگری ندانه. شأن و جایگاه یک تا کارگردان تئاتر زیر سوال برده داره. لطفاً بینینه بیرون نکنین. تو کارگردانی اما بینینه بیرون نکنیم؟ در شأنمونه که اینه همه یکو بوده بکنم. ترسنه زکی. به تحویل بگی. او همه داره دعوا بکنه. آقا خیلی معذرت خانم. موتی زهک نوکرم اشتباه بودم. تو ما ببخش. باشه خواهش کنم. باشه اشکالی نداره. دمت گرم استاد خیلی مردی. ممنونم. استاد بفرما همه شما منتظری سر. به تحویل بگی. بعد از اینکه شما بشین من خودم به فکر بودم اصلا با ما هیچ ارتباطی ندانه. ما یک تا بازیگرم ده.